امشب در 24 طرح اتهام علیه یک ایرانی آلمانی برای حمله علیه کنیسه‌های یهودیان. دادستانی آلمان گفته دستور این حمله از سوی نهادهای حکومتی نامعلوم در ایران صادر شده. تلاش برای آتش‌بس در میانه درگیری‌های اسرائیل و غزه. ارتش اسرائیل از کشته شدن پنجمین فرمانده ارشد جهاد اسلامی فلسطین خبر داد. و توقیف محموله 80 میلیون دلاری هروئین از مبدأ ایران. نیروی دریایی آمریکا گفته این دومین محموله بزرگ مواد مخدر از مبدأ بندر چابهار طی 4 روز اخیره. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. دادستانی فدرال آلمان ساعتی پیش یک شهروند ایرانی تبار رو در این کشور به اقدام برای حملات علیه کنیسه‌های یهودیان متهم کرده. بیانیه دادستانی میگه نام فرد متهم بابک جی عنوان شده که از یک واسطه در ایران دستور میگرفته. دادستانی آلمان گفته این واسطه هم خودش برای مقامات ناشناس در حکومت ایران کار میکنه. بابک جی متهمه که بعد از آتش زدن یک کنیسه برای حمله به کنیسه دیگر در دورتموند برنامه‌ریزی کرده بود که نافرجام بود و بعد مدرسه در بخوم رو به آتش کشید. دادگاه دوسلدورف مسئول رسیدگی به این پرونده تعیین شده. 2 ماه پیش واشنگتن پست در گزارشی به نقل از مقامات امنیتی آلمانی و غربی نوشت این واسطه یک شهروند ایرانی آلمانی به نام رامین یکتاپرسته که به ایران فرار کرده. واشنگتن پست نوشته بود یکتاپرست مظنون به هدایت حملات از تهران علیه اهداف یهودی و جوامع دور از وطن ایرانی به دستور سپاه پاسدارانه. علی سعدزاده روزنامه‌نگار از فرانکفورت آلمان با ماست. آقای سعدزاده، اتفاقات این چنینی که متهم از جمهوری اسلامی در خاک آلمان پیشینه داره. به یاد داریم دادگاه میکونوس، خیلی ها گمان میکردن شاید بعد از دادگاه میکونوس دیگه ایران دست کم در آلمان اقدام این چنینی نکنه، ولی الان این پرونده خلافش رو داره نشون میده. درسته و خیلی ها هم متعجب شدن چون ایران قول داده بود بعد از اون داستان که یه دست به کاری نزنه، ولی اینکه امروز دادستان فدرال آلمان ادعانامه علیه این ایرانی صادر کرده و قرار دادگاه دوسلدورف بهش برسه، این ناشی از این است که در حقیقت به تروریسم دولتی مظنون هستند، چون معمولا آلمان کشور فدرالی هست، همه ایالتهاش وزیر دادگستری داره و اتفاقاتی که تو اون ایالت‌ها میفته سیستم قضایی اون ایالت مسئوله. ولی اگر مسئله بر سر تروریسم دولتی باشه در ایالت، اونجا هست که دادستانی کل آلمان که مرکزش در کارلسروه هست اونجا وارد عمل میشه و حالا هم همینطور شده. یعنی دادستانی کل آلمان به خاطر مسئله تروریسم دولتی وارد عمل شده به این مسئله و این حادثه هم در حقیقت 1 سال هست که قوه قضاییه آلمان و مطبوعات آلمان رو به خودش مشغول داشته. اولش تیراندازی شد به یک کنیسه‌ای در شهر اسن، بعد در این شهر، این 3 شهر هم هر سه نزدیک هم هستن، اسن و بوخوم و دورتموند. به اسن حمله شد، دادستانی مظنون شد به این آقای رامین یکتاپرست، یک ایرانی است که اینجا بزرگ شده، توی باندهای تبهکار فعالیت میکرده، ضمناً متهم به قتلی که از اعضای باند خودش بوده و هر حال به ایران فرار میکنه. ولی ظاهراً دولت مقامات آلمانی تونستن در بیارن که این آدم با چه کسانی تلفنی ارتباط داره و در میارن که این آقای بابک جه، چون معمولاً در آلمان وقتی که هنوز دادگاه تشکیل نشده و اتهام صادر نشده نام فامیل طرف رو نمیگن، تمامش رو نمیگن، مخففش رو میگن. به هر حال دادستانی آلمان تشخیص داده که این آقای رامین یکتاپرست که واشنگتن پست ازش نام برده و خیلی روزنامه‌های دیگری هم در آلمان ازش نام بردن، از ایران تماس گرفته با این آقای بابک جه. این بابک جه هم یک ایرانی آلمانی هست، در آلمان بزرگ شده و بهش گفته که برو به دورتموند حمله بکن، به کنیسه‌های دورتموند حمله بکن و اون و کسی رو که قرار بوده با هم باش برن این کار رو انجام بدن رفته به پلیس اطلاع داده مسئله رو، بعد به مدرسه‌ای حمله کرده که در نزدیکی کنیسه‌های بخوم بوده و حالا هم دادستان در حال تحقیقی که ببینه این آدم مسئول تیراندازی به اون کنیسه شهر اسن هم هست یا نه.
طبیعتاً در این لحظه ایشون متهم هست، ولی اتفاقات این چنینی به کرات نه فقط در آلمان، در شهرهای مختلف اروپایی داره میفته که انگشت اتهامش متوجه جمهوری اسلامی میشه، از بلژیک بگیرید تا سوئد تا همون آلمان. چقدر فکر میکنید که با توجه به فشارهای بین‌المللی هم که داره به اروپایی ها میاد، همین دیروز داشتیم که پارلمان سوئد از دولت این کشور خواسته که به کشورهای دیگر عضو اتحادیه فشار بیاره که سپاه پاسداران در فهرست تروریستی قرار بده، چقدر فکر میکنید که مجموعه همه اینها و از طرف دیگه بازداشت و اعدام شهروندان دو تابعیتی ممکنه یک رویکرد جدیدی در اتحادیه اروپا در مقابل جمهوری اسلامی ایجاد بکنه؟ واقعیت این است که دولت جدید آلمان، جدید که چه عرض کنم، 1.5 سال سر کار هست، دولت آلمان که از اتحاد سبزها و سوسیال دموکرات‌ها و دموکرات‌های آزاد تشکیل شده، وزیر امور خارجه خانم جوانی است از حزب سبزها. در زمانی که در اپوزیسیون بود خیلی شدید علیه ایران صحبت میکرد، موضع میگرفت. الان هم ظاهرا طرفدار این است که اروپا نام سپاه پاسداران رو در لیست تروریسمی قرار بده، ولی در اتحادیه اروپا به اصطلاح اجماع نیست، چون میدونید که اتحادیه اروپا یک مجموعه است که کشورهای متفاوتی با انگیزه های متفاوتی در هم جمع شدن و یک چنین تصمیمی بایستی جمعی گرفته بشه. ولی در آلمان به هر حال در اثر این اقدامات و در اثر فعالیت ها و اظهار نظرهای صدر اعظم و وزیر امور خارجه، خانه‌خواه اتمسفر و جو بر ضد جمهوری اسلامی هست و این کارم اگر ثابت بشه، چون فعالیت زیادی داره در آلمان انجام میگیره که دولت آلمان رو قانع بکنن لااقل خودش وارد عمل بشه، باعث میشه که فعالیت برای اینکه واقعا مثل سوئد سپاه پاسداران رو در لیست تروریست قرار بدن افزایش پیدا کنه. البته در سوئد خواستن از دولت که به کشورهای دیگر اروپایی فشار بیاره که بله، که پارلمان آلمان هم این کار رو بکنه. ممنونم از شما. علی سعدزاده، روزنامه‌نگار از فرانکفورت با ما. در ادامه درگیری‌های اسرائیل و غزه، ارتش اسرائیل ساعتی پیش یکی دیگر از مقامات ارشد جهاد اسلامی را هدف قرار داد. همزمان در اسرائیل یک غیرنظامی بر اثر برخورد راکت به خانه‌اش کشته شده. اسرائیل گفته در روزهای اخیر 125 نفر از اعضای جهاد اسلامی را در کرانه باختری بازداشت کرده. ارتش همینطور اعلام کرده که گنبد آهنین اسرائیل در رهگیری راکت‌های شلیک شده از غزه 96% موفقیت داشته. در کنار تمام تلاش‌ها برای آتش‌بس میان اسرائیل و جهاد اسلامی، درگیری‌ها در منطقه همچنان ادامه داره. همکارم بابک اسحاقی از روبروی خانه‌ای که ساعتی پیش هدف یک راکت قرار گرفت در رخوت گزارش میده. بابک، چه داره میگذره اونجا؟ میدونیم که گنبد آهنین بسیاری از راکت‌ها رو منهدم میکنه، ولی مثل این نمونه‌ای که الان پشت سرت اتفاق افتاد هست مواردی که آسیب میزنه به شهروندان اسرائیلی. پیش از این باید بگم فردا، دیشب درست در همین ساعت با تو صحبت کردم و سخن از میانجیگری و آتش بس بود و حتی ساعت اون هم تعیین شده بود، اما امشب در همین ساعت از تشدید نزاع بین اسرائیل و جهاد اسلامی سخن میگیم، در حالی که تنها در چند ساعت گذشته صدها راکت از سوی نوار غزه به اسرائیل شلیک شد. همونطوری که در پشت سر من میتونید ببینید، من تلاش میکنم که اینجا عبور بکنم و این خانه رو از نزدیک به شما نشون بدم. فرداد، این موشکی که از نوار غزه شلیک شده و موشک‌های میانبردی هستش که جهاد اسلامی از جمهوری اسلامی دریافت میکنه، مستقیما به این خانه اصابت کرده و یک بانوی 80 ساله را در اینجا مورد اصابت قرار داده، در زیر آوار کشته شده. 3 نفر دیگر هم زخمی شدن. همانطوری که میبینید خرابی‌های زیادی اینجا به بار آورده و اتومبیل‌هایی که این پایین هستند و امدادگران و پلیس اسرائیل همه در اینجا حضور دارن. ساعت دیر وقتی هست در اسرائیل، اما بسیاری از شهروندان و همسایگان در اینجا حضور پیدا کردن و می اومدن که ببینن این واقعه را. در رابطه با گنبد آهنین گفتین، ارتش اسرائیل میگوید که بیش از 95% از موشک‌هایی که به اسرائیل پرتاب شده را گنبد آهنین در آسمان شکار کرده، اما اون 5% موشک‌هایی هستند که به داخل اسرائیل اصابت کردن و یکی از اونها همین موشکی هستش که ما در اینجا می‌بینیم.
تشدید نزاع در اسرائیل پس از اون اتفاق افتاد که تلاش میانجیگری مصر بین اسرائیل و نوار غزه موفقیت آمیز نبود. باید گفت فرداد ایالات متحده و سازمان ملل و قطر هم در این میانجیگری ها نقش دارن که همونطوری گفتم هنوز حاصلی نداده و نزاع همچنان ادامه داره. اسرائیل امروز یکی از مقامات ارشد، فرماندهان ارشد راکتی جهاد اسلامی را مورد اصابت قرار داد و پس از اون معاون او هم ساعاتی پس از اون مورد اصابت موشک‌های اسرائیل از طریق هواپیما قرار گرفتن و پس از اون در نتیجه واکنش جهاد اسلامی را داشتیم و صدها موشکی که به تل‌آویو، رخوت، خلون در تمامی جنوب اسرائیل شلیک شد و یکی از اونها همانطوری که می‌بینید به اینجا اصابت کرد و اولین کشته را از شهروندان اسرائیلی گرفت. در داخل غزه کشته ها به 28 نفر رسیده و 100 زخمی هم در اونجا باقی گذاشته. در حال حاضر از سخن از آتش بس بسیار زود هست، با آنکه فرداد هنوز تلاش های فراوانی برای آتش بس ادامه داره. یکی از درخواست های جهاد اسلامی ترورهای شخصی فرماندهانش هست که اسرائیل از اونها جلوگیری بکنه و همچنین پس دادن جسد یکی از زندانیان جهاد اسلامی که پس از اعتصاب غزه در زندان کشته شد که اون هم اسرائیل در حال حاضر رد کرده. تنش‌ها همچنان ادامه داره. از رخوت در اسرائیل بابک اسحاقی ممنونم از تو. نیروی دریایی آمریکا اعلام کرده دیروز از یک کشتی ماهیگیری در دریای عمان به ارزش 80 میلیون دلار هروئین کشف و ضبط کرده. مبدا این کشتی بندر چابهار بوده. در 3 روز گذشته این دومین محموله مواد مخدر از مبدا چابهار که توسط شناور گلن هریس گارد ساحلی آمریکا توقیف میشه. 3 روز پیش هم نیروی دریایی آمریکا از توقیف محموله مواد مخدری به ارزش 30 میلیون دلار در آبهای بین‌المللی و از مبدا چابهار خبر داده بود. تا الان از مقصد این دو محموله توقیف شده مواد مخدر جزئیات اعلام نشده. آرش علایی همکارم از کنگره با ماست. آرش، چه بیشتر میدونیم در مورد این محموله و اینکه راهی کجا بوده؟ ببین، نزدیک به 2 تن هروئین پیدا کردن گارد ساحلی آمریکا در این لنج. در آبهای عمان پیداش کردن، معلوم نیست کجا میرفته است. داستان این است که الان در طول 3 روز گذشته ایالات متحده نیروی دریاییش، گارد ساحلیش و همراه بریتانیایی ها و فرانسوی ها مشغول انجام یک مانوری هستند در اون دور و بر. حالا معلوم نیست آیا این قایق از بد حادثه در اون وسط بوده باشه یا خیر و معلوم هم نیست که اصلا در واقع آیا آمریکایی ها داشتن اونجا گشت می‌زدن برای پیدا کردن همچین محموله هایی. ولی آیا وقتی ما این خبر رو میشنویم که جمهوری اسلامی 80 میلیون دلار هروئین در یک لنج گذاشته و داشته سعی می‌کرده در جاهای مختلف دنیا بفروشتش، آیا متعجب میشنویم؟ خیر، جمهوری اسلامی سابقه بسیار طولانی دارد در فروش مواد مخدر. نه تنها خود نظام جمهوری اسلامی بلکه حزب الله لبنان ما می‌دونیم به شدت در فروش مواد مخدر در خاورمیانه درگیر هست، در اروپا درگیر هست. همین امروز یک خبر دیگری منتشر شد، ساندی تایمز گزارشی رو در مورد حمله نیروهای اردنی با جنگنده‌های F-16 به جنوب سوریه برای کشتن یکی از قاچاقچیان اصلی مواد مخدر که او هم با حزب الله و جمهوری اسلامی کار می‌کرده است و معروف بوده است به اسکوبار سوریه، او رو هم کشتند. و الان به نظر می آید که مخصوصاً با افزایش همکاری‌های امریکا و متحدینش در دریای عمان، این داستانی که الان ما در مورد این قایق میشنویم، یادمون هست که در طول چند مدت گذشته پشت سر هم ما در دریای عمان شنیدیم که وقتی سپاه پاسداران میاد کشتی‌های رو توقیف میکنه، آمریکایی‌ها میرن سراغ لنج، فرانسوی‌ها یادمون هست چند وقت پیش یک محموله اسلحه که به سمت یمن داشت میرفت و اونجا گرفتن. به نظر میاد که فرداد اون منطقه، یعنی منطقه آبهای عمان در جنوب دریای عمان، به نظر میاد منطقه‌ای است که هم جمهوری اسلامی داره سعی میکنه از اونجا سعی کنه به نقاط دیگر جهان برسه و هم آمریکایی‌ها و فرانسوی‌ها و متحدینشون دارن سعی میکنن که جمهوری اسلامی رو فعلا با توجه به افزایش تعداد توقیف‌هایی که دارن انجام میدن، به نظر میاد که دارن سعی میکنن این گلوگاه جمهوری اسلامی رو ببندن. ممنونم از آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا.
شورای آتلانتیک ساعتی پیش نشستی رو با نام زن زندگی آزادی 8 ماه اعتراض در ایران برگزار کرد. اعظم جنگروی، مهرانگیز کار و نازنین نور برندگان جایزه رهبری بشردوستانه شورای آتلانتیک به عنوان سخنرانان این نشست درباره جنبش زن زندگی آزادی و مبارزه زنان و دختران ایران صحبت کردند. شورای آتلانتیک درباره این جلسه گفته زنان ایران سالهاست با تبعیض و محدودیت دسترسی به آموزش، شغل و مشارکت سیاسی مواجه بودند و با وجود تلاش‌های جمهوری اسلامی برای سرکوب همچنان به اعتراض برای به دست آوردن حقوق و آزادیشون ادامه میدن. مهرانگیز کار، حقوقدان، در این نشست درباره نقش زنان در جنبش زن زندگی آزادی صحبت کرد. خانم کار گفت حکومت ایران از دختران ایرانی به خاطر سهم فعالشون در اعتراضات انتقام میگیره. درباره مسموم کردن دخترای مدرسه تو ایران به نظر ما دلیلش اینه که دخترها تو جنبش زن زندگی آزادی خیلی فعال بودن. شما احتمالاً نمیدونید ولی صفحه اول کتابای مدرسه تو ایران عکس خمینیه و صفحه دوم عکس خامنه‌ای. یکی از کارهایی که دخترها انجام میدادن این بود که این عکس‌ها رو از کتابای مدرسه‌شون جدا میکردن و جلوی دوربین اونا رو پاره میکردن. مهرانگیز کار بود، اعظم جنگروی فعال حقوق زنان اینجا در استودیو با ما. خود شما هم حضور داشتید در این جلسه. چه گفته شد و چقدر در بین سخنرانان از جمله خود شما این امید وجود داره که این جنبش همچنان زنده باشه در ایران؟ خب راستش به نظر من 44 ساله که این جنبش ادامه داره. یعنی از اول انقلاب زنان شروع کردن به مبارزه و خود الان این یه مثل یه دو ماراتون بوده که از اون اول ادامه داشته تا الان و ما هر کدوم از ماها یه بخشی از این جنبش رو گرفتیم تا به اینجا رسیده. من امیدوارم چون هر روز داریم میبینیم که رخدادهای بهتری داره رخ میده و ما به خواسته های بیشتری داریم دست پیدا میکنیم تا بتونیم این نظام رو سرنگون بکنیم. اما چیزی که ما امروز در موردش صحبت کردیم توی نشست اتلانتیک کانسیل، یعنی چیزی که من بیشتر بهش پرداختم در مورد اعدام هایی بود که رخ داده بود. خب ما از اول امسال تا الان نزدیک 290 نفر اعدامی داشتیم که فقط در این یک ماه گذشته در این 10 روز گذشته 57 نفر اعدام شدن و 26 نفرشون بلوچ بودن و این نکته خیلی مهمه که 11 فردم در خطر اعدام هستن، مخصوصا بچه‌هایی که حکمشون، بچه‌های خانه اصفهان که حکمشون تایید شده و ممکنه هر لحظه اعدام بشن. خب من می‌خواستم در مورد این موضوع صحبت کنم که غرب یکم بیشتر سکوت نکنه و به این موضوع بپردازه و صدای مردم ایران باشه. این موضوع اعدام‌ها رو که اشاره می‌کنید نکته مهمی است. من که در چند روز گذشته به کرات از نهادهای مختلف حقوق بشری شنیدیم، حرف از این هستش که به طور متوسط در هر هفته حدود 10 نفر رو دارن اعدام می‌کنن. حالا کمی بیشتر کمی کمتر. اشاره کردید به واکنش‌های غربی‌ها روی کاغذ در بیاناتشون معمولاً طرف‌های غربی ایران رو محکوم میکنن، اما چه کار عملی به نظر شما میتونن بکنن که فشار بیارن بر جمهوری اسلامی دست کم برای کاهش دادن این شمار اعدام‌ها؟ به نظر من کارهای عملی که واقعیه و ما میتونیم واقعی بهش بپردازیم، یکی این که مثلا ما وقتی جان بعضی از زندانی ها تو خطره و میخوایم بیاریمشون بیرون، این مقوله نشون میده که بعضی وقتا چقدر این پروسه پناهجوها چقدر مهمه و وقتی جونشون در خطره میتونیم سریع اونا رو نجات بدیم و بیاریم بیرون. الان خیلی از بچه‌ها هستن ممکنه یا در ایران هم میخوان خارج بشن یا در ترکیه هستن و جونشون در خطر. میدونید که از ترکیه هم میدوزن میبرن دوباره تو ایران و اعدام میکنن. کار عملی که دقیقاً میتونن به مثلا یک روزه این رو انجام بده غرب و بتونه بیارتشون، یکیش اینه و دیگه اینکه سکوت نکنن، در جوامع بین‌المللی صحبت بکنن. دیروز متاسفانه ما توی UN دیدیم که یکی از نماینده های ایران دقیقاً نمیدونم چه عنوانی گرفتن، ولی یعنی اینقدر اعصابم خورد. شورای اجتماعی حقوق بشر سازمان ملل سفیر جمهوری اسلامی. این همه آدم کشته شدن و سازمان ملل این صندلی رو داره میده به قاتلان. الان فقط هم شهروندان ایرانی نیستن، خودتون اشاره کردید بعضی شهروندان رو از کشورهای دیگر رو بردن به داخل ایران، از جمله آقای اسیرت.
و همینطور یک نفر دیگر شهروند ایرانی آلمانی در انتظار اعدام هست، حکمش صادر شده. چقدر فکر میکنید که غربی‌ها کمکاری دارن میکنن با توجه به اینکه بعضی از این افرادی که در لیست اعدام هستن شهروندان خودشونن؟ میدونید نظر من اینه که غرب در نهایت دنبال منافع خودشه. این ماییم که نباید سکوت کنیم، صدامون رو هر روز بلندتر بکنیم. دولت‌های غربی همواره دنبال منافع خودشون بودن و ما نباید از اونها انتظار داشته باشیم چیزی که ما می‌خوایم اونا انجام بدن. این ماییم که مثل همین تو این 6-7 ماه گذشته‌ای که رخ داد صدامون انقدر بلند شد تا مجبور شدن واکنش نشون بدن. این ماییم که با همبستگی، با متحد بودن با همدیگه میتونیم اون صدامون رو بلندتر بکنیم و اونا رو مجبور کنیم که واکنش نشون بدن. به نظر من عامل اصلی خودمونیم. ما خودمون باید یه کاری کنیم که اونا مجبور بشن واکنش نشون بدن. ممنونم از شما. اعظم جنگ‌روی فعال حقوق زنان اینجا در استودیو با ما. متشکرم. مسیح علی نژاد فعال سیاسی مخالف جمهوری اسلامی ساعتی پیش در پارلمان بریتانیا با چند عضو ارشد پارلمان از هر دو حزب کارگر و محافظه‌کار دیدار کرد. خانم علی نژاد در این دیدار بر درخواست ایرانیان مبنی بر تروریستی خواندن سپاه پاسداران تاکید کرد. مریم مقدم خبرنگار ما با مسیح علی نژاد گفتگو کرده و ابتدا ازش درباره دیدارش با آلیشیا کرنز رئیس کمیته روابط خارجی پارلمان بریتانیا پرسیده. ببینید، خود این نماینده جزو موافقان تروریستی اعلام شدن سپاه هست و بسیار بسیار خوشحال شدم از اینکه گفت ما داریم همه راه‌ها رو پیش میبریم. حتی تصمیمی که الان پارلمان سوئد گرفته رو به عنوان مثال مطرح کرد و گفت ما هم باید با همین قدرت پیش بریم. و یکی دیگه از نکاتی که خیلی برای من جالب بود که سوال کرد ما برای دختران دانش آموز که در واقع مورد حمله شیمیایی قرار گرفتن چیکار میتونیم بکنیم تا یک سازمانی در واقع خارج از ایران بتونه در موردشون تحقیق انجام بده، چون ما میخوایم بدونیم که این در واقع حمله شیمیایی چگونه صورت گرفته. نیاز داریم که آزمایش‌هایی که انجام شده رو ببینیم. برای همین من فکر کردم خیلی مهمه که در تماس باشن با پزشکانی که دارن روی یک سری از آزمایش‌هایی که انجام دادن، نمونه‌هایی که بیرون آورده شده و دارن کار میکنن، با این نمایندگان در ارتباط باشن و تلاش بکنن که، چون واقعا این خیلی احمقانه است که بعضی از رهبران جهان میان از جمهوری اسلامی میخوان که در مورد جنایت خودشون تحقیق بکنن، ولی تلاش کرد که در واقع این رو مطرح بکنه که آمادگی داره انگلستان کمک بکنه، نمایندگان انگلستان در این زمینه میخوان کمک بکنن. در مورد ایران اینترنشنال من شاکی بودم و گفتم فکر میکنم جمهوری اسلامی موفق شد در خاک انگلستان کاری بکنه که، یکم تند بودم، گفتم کاری بکنه که طالبان با خبرنگارانش کرد. طالبان به خاطر تهدیدی که کرده خبرنگاران افغانستان تو خونه هاشون دارن کار میکنن. شما کاری کردید که خبرنگاران ایران اینترنشنال از تو خونه هاشون یا دارن کار میکنن یا مجبور شدن که انگلستان رو ترک بکنن. بخوام خیلی صادقانه بگم، انقدر خودش از این بابت ناراحت بود و گفت ما داریم بسیار تلاش میکنیم تا بتونن محافظان بیشتری داشته باشن، خبرنگاران ایران اینترنشنال، خبرنگاران دیگه که در خاک انگلستان کار میکنن. نمیدونم حالا میتونن که برگردونن به وضعیت قبلی، ولی بسیار امیدوار بود و میگفت ما این مسئله رو رها نخواهیم کرد. اشاره کردی به اتفاقی که دیروز در پارلمان سوئد افتاده، تروریستی اعلام شدن سپاه در اونجا تصویب شد در پارلمان سوئد. دیروز همینجا خبر اومد که متولیان مرکز اسلامی تغییر کردن. میدونیم که در روزهای گذشته انتقادها به این مرکز اسلامی که در هامبورگ وجود داره بالا گرفته. اینها رو چطور ارزیابی می‌کنی؟ فکر می‌کنی چه پیامی در واقع همچین اقداماتی به جمهوری اسلامی میده؟ دقیقاً یکی دیگه از نکاتی که من بهشون اشاره کردم به تمام نمایندگانی که باشون دیدار کردم، گفتم چجوری ممکنه شما به نمایندگان خامنه‌ای که داره دختران دانش آموز رو مورد حمله شیمیایی قرار میده، پسران رو به جرم اعتراض مسالمت آمیز اعدام کرده، بالای 20,000 نفر رو زندانی کرده، بهشون اجازه میدید که اینجا یک خانه در واقع جاسوسی را بندازن؟ و من خودم البته اینو برای اولین بار شنیدم. خانم الیشا کرنز گفتن که در انگلستان اساسا قانونی وجود نداره اگر کسی اینجا مثلا ایرانی هست و جاسوسی میکنه ما بتونیم دادگاهی بکنیم. گفتن که ما بر همین اساس، البته قدم کوچکی بود که الان برای مرکز اسلامی برداشتن، ولی گفتن در همین راستا داریم تلاش میکنیم یک قانونی رو بیاریم در مجلس انگلستان تصویب بکنیم که اگر یک خارجی در این خاک جاسوسی میکنه بتونیم اقدامات دادگاهی کردن و دیپورت کردنش یا زندانی کردنش رو انجام بدیم.
این یکی از چیزایی بود که برای من واقعا شگفتی داره. چطور ممکنه یک نفر اینجا جاسوسی بکنه ولی نتونن زندانیش بکنن؟ گفت انگلستانی همچین کاری رو نمیتونه بکنه و برای همین من گفتم ما آمادگی داریم لیستی از فرزندان مسئولان نظام به شما بدیم، لیستی از کسانی که وابستگان سپاه هستن، کسانی که مشخصا اینجا توی انگلستان از آزادی بیان دارن استفاده میکنن ولی از قاسم سلیمانی دفاع کردن، از یک تروریست دفاع میکنن، از سپاه دفاع میکنن و از ترور سلمان رشدی دفاع میکنن، در واقع ترورش که ناموفق بوده و فتوای قتل سلمان رشدی رو حمایت میکنن. گفتن که ما باید حتما این قانون رو تصویب بکنیم. و خیلی کوتاه سوال آخری که ازت دارم خانم علی نژاد اینه که نتایج سفر خودت رو و دستاوردهایی که از نظر خودت داشته چطور ارزیابی می‌کنی و چه برنامه‌ای برای آینده داری برای سفرهای بیشتر؟ ببینید همه ما این وظیفه رو داریم، چون شما کف خیابون که می‌بینید زنا کوتاه نیومدن هنوز و من فکر می‌کنم که حداقل دستاوردی که این سفر داشت اینه که اجازه ندیم که جهان خبر در واقع سرکوب و اعدام مردم ایران رو زیر پرونده‌های هسته‌ای و ادامه مذاکراتشون دفن بکنه. شما نگاه بکنید، من چیزی که به نمایندگان پارلمان گفتم، چیزی که توی تمام رسانه‌های اینجا که رفتم، از گاردین بگیر تا BBC جهانی بگیر تا اسکای نیوز بگیر، وومنز آور که برنامه‌های پرمخاطبی هستن، بهشون گفتم چرا شما فکر می‌کنید حتما باید در خیابون خونی بریزه تا در مورد وضعیت ایران گزارش تهیه بکنید؟ تناب دار خبر نیست وقتی 40 نفر رو فقط در 10 روز گذشته اعدام کردن و نمیدونن. بنابراین من فکر می‌کنم این سفرها از طرف خودم که حتما ادامه داره، فکر می‌کنم هر ایرانی باید این کارو بکنه. وقتی که یک در واقع ایرانی در داخل کشور با بردن دوربینش جلوی دوربینای رادان میگه چه غلطی میکنی، کجا هستی، من از تو نمیترسم، ما هم نباید بترسیم. بسیار بسیار خوشحالم که ایرانیای خارج کشور در هر جای جهان که هستن امتداد صدای شجاعانی هستن که در داخل ایران هزینه میدن، هزینه جان مردم دارن در داخل کشته میشن. به تعبیر یکی از کسانی که چشماشو از دست داد گفته بود ما هرگز اجازه نمیدیم که ما رو در واقع افسرده سیاسی بکنید. امید ما مردم داخل ایرانن، تا زمانی که اونها مبارزه میکنن ما هم باید ادامه بدیم. مسیح علی نژاد بود در گفتگو با ایران اینترنشنال. بعد از ماه‌ها ابراز نگرانی مخالفان جمهوری اسلامی درباره فعالیت‌های مرکز اسلامی در لندن، متولیان این مرکز که وابسته به دفتر علی خامنه‌ای هستند برکنار شدند. معاون امنیتی وزیر کشور بریتانیا با استقبال از برکناری متولیان این مرکز اون رو پیشرفتی رضایت بخش در مقابل تهدیدات جمهوری اسلامی در بریتانیا خونده. همکارم فرهناز اسمت از مقابل مرکز اسلامی لندن گزارش میده. من مقابل مرکز اسلامی انگلستان واقع در شهر لندن هستم، مرکزی که از سال 1377 آغاز به کار کرده و متولیان اون رو رهبر جمهوری اسلامی در تمام طول این سالها تعیین می‌کرده. اما در طول سالهای اخیر به ویژه نگرانی‌هایی در بین افکار عمومی مردم بریتانیا و همینطور در بین مردم ایران در رابطه با چگونگی عملکرد مرکز اسلامی وجود داشته. حالا در یک اقدام قابل توجه کمیسیون خیریه انگلستان متولیان این مرکز رو که در حقیقت نمایندگان دفتر علی خامنه‌ای هستند برکنار کرده و یک مدیر موقت رو جایگزین کرده. کمیسیون خیریه انگلستان در حقیقت نهادی هست که ناظر بر مؤسسات خیریه در بریتانیا و در بیانیه‌ای که در همین رابطه منتشر کرده و بر روی وبسایت دولت بریتانیا قرار گرفته اعلام کرده که نگرانی‌های شدیدی در رابطه با چگونگی عملکرد این مرکز وجود داشته و حالا خانم اما مودی رو به عنوان مدیر موقت این مرکز تعیین کردن تا داده‌های این مرکز رو جمع‌آوری بکنه و در اختیار کمیسیون خیریه قرار بده. کمیسیون خیریه گفته که تحقیقاتش رو از نوامبر سال 2022 یعنی پاییز سال گذشته همزمان با خیزش سراسری در ایران آغاز کرده و حتی هشدار جدی هم در این رابطه دریافت کرده بوده. به یاد داریم که از زمان آغاز خیزش سراسری در مقابل مرکز اسلامی انگلستان تجمعات گسترده‌ای از مخالفان جمهوری اسلامی تشکیل می‌شد و همه اونها موافق این بودن که این مرکز باید تعطیل بشه. وزیران خارجه ترکیه، سوریه، ایران و روسیه با هدف یافتن راهی برای عادی‌سازی روابط آنکارا و دمشق دیدار کردند. این اولین دیدار یک وزیر خارجه ترکیه و سوریه بعد از نزدیک به یک دهه است. این 4 وزیر خارجه بعد از نشستی به میزبانی مسکو در یک بیانیه مشترک گفتند که بر اصل حاکمیت سوریه متحدند. رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه پیشتر هم از شروع گفتگوهای امنیتی برای از سرگیری روابط با سوریه صحبت کرده بود. بشار اسد هم
بارها از آنکارا خواسته حمایت از مخالفان دولت سوریه را متوقف کنه و ارتشش را از شمال این کشور عقب ببره. میثم بادامچی، پژوهشگر فلسفه سیاسی و تحلیلگر امور بین‌المللی از ترکیه، با ما. آقای بادامچی، این چقدر تغییر کلی سیاست خارجی آنکارا رو در قبال سوریه نشون میده، برای اینکه هم اقدامات نظامی کرده، هم بسیاری از مخالفان سوریه رو در خاک خودش پناه داده. چقدر داریم یک تغییر رویکرد اساسی میبینیم در ترکیه؟ با سلام خدمت شما و بینندگان. ببینید الان تو ترکیه خب انتخابات هست و آقای اردوغان مواجه با یکی از مهمترین چالش هایی که در برابر قدرتش تو 20 سال گذشته وجود داشته، به این معنی که این انتخاباتی که بسیار نزدیک، احتمالش میره حتی آقای اردوغان ببازه. از طرف دیگه مسئله پناهجویان سوری تو این انتخابات، ببینید ترکیه بین 3 تا 4 میلیون، نزدیک 4 میلیون پناهجوی سوری تو این کشور هستند و تو که خیلی از به هر صورت شهرهای بزرگ ترکیه و همینطور شهرستان‌های این کشور کلونی های مناطقی که توش به هر صورت پناهجویان هستند وجود دارند و با قیمت کم کار میکنند. ممکنه یعنی چون خیلی هاشون به هر صورت قاچاق هستند، تو بازار کار سیاه هستند و یعنی با حداقل ترکیه مثلا حقوق اگر 8000 لیره فرض کنید شما باشید ترکیه، ممکنه با 4000 لیره مثلا اینجا کار کنند و این باعث نارضایتی توی بخش مردم ترکیه، مردم عادی ترکیه شده و یک مطالباتی رو هم اردوغان رو قلشدار اغلو وجود داره که اینها رو به هر صورت برگردن. البته این حرف چند ماه اخیره، حرف همین امروز نیست. آقای اردوغان از طرف دیگه توی شمال سوریه همیشه طرفدار اپوزیسیون سوریه بوده، اپوزیسیون اسلامگرا و از اون طرف اونها هم با خاطر اون سابقه اخوانیشون توی ترکیه لابی دارن. ولی خب به نظر میرسه همین نشست که شما اشاره کردین به خاطر این بوده که آقای اردوغان بتونه یک وعده‌هایی بده که میتونه این پناهجوها رو برگردونه به سوریه، ولی به نظر میرسه که آقای بشار اسد که البته خب جنایات خیلی زیادی هم تو جنگ داخلی سوریه مرتکب شده، اعتمادی به اردوغان نداره و به خاطر این مایل نیست که تا قبل از انتخابات توافقی حاصل بشه. به خاطر همون هم به نظر میرسه که این نشست که نشست 4م از سلسله نشست‌های اخیر با وساطت مسکو بین این 4 تا کشور تو مسکو بوده، با وجود اینکه حالا حرفای در ظاهر خوبی زدن ولی در عمل نتیجه نداشته و فکر می‌کنم هر گونه توافق بین ترکیه و سوریه در مورد وضعیت پناهجویان و همینطور حضور ارتش ترکیه در شمال سوریه موکول بشه بعد انتخابات. چون به انتخابات اشاره کردیم، می‌دونیم یکی دیگر از رقبای آقای اردوغان از انتخابات کناره‌گیری کرده و به این ترتیب شاید کار برای او از اینجا به بعد دشوارتر هم بشه. چقدر فکر می‌کنید که کارت سوریه در انتخابات میتونه کمک بکنه با آقای اردوغان؟ خب به نظر میاد که ارتباطمون با میثم بادامچی دچار مشکل شده. امیدوارم در لحظات پیش رو بتونیم دوباره به او برگردیم. همونطور که بهتون گفتم دیدار وزرای خارجه سوریه، ترکیه، ایران و روسیه در مسکو صورت گرفته. این امیدواری وجود داره در دمشق که شاید روابط این کشور با آنکارا بعد از مدت‌ها به حالت عادی برگرده. متاسفانه ارتباطمون برقرار نیست. میریم به خبر بعدی. خشکسالی گسترده در ایتالیا سبب شده تا دولت این کشور در تابستان پارسال وضعیت اضطراری اعلام کنه. کاهش آب به مرگ ده‌ها رأس گاو در این کشور منجر شده و کشاورزی رو هم با تهدید مواجه کرده. بعضی از کارشناسان و کشاورزان اما منتظر اقدامات دولت نموندن و دست به آزمایش شیوه‌های جدید برای صرفه‌جویی در مصرف آب زدن. مصدق پارسا گزارش میده. این کشتزارهای سبز در ایتالیا در پشت این منظره شاداب و زیبا چالشی را پنهان کردند. کاهش آب در کشور، چالشی که این پهپادها را به پرواز آورده و پژوهشگران و کشاورزان را وادار به یافتن راهکارهایی برای صرفه‌جویی در مصرف آب در جریان ماه‌های گرم سال کرده. این پهپاد را بر سر تمام مزرعه پرواز می‌دهیم. طبق یک شبکه از پیش تعیین شده، برخی از شاخص‌ها در مورد قدرت گیاه و به ویژه جمع‌آوری برخی اطلاعات واقعی در مورد نیاز آبی و در نتیجه تقاضای محصول برای آب را به دست می‌آوریم. اطلاعات گردآوری شده به کمک حسگرهایی که درون نباتات جاسازی شده
کمک می‌کنند که با آبیاری قطره‌ای زیرزمینی و استفاده از برنامه‌های گوشی هوشمند در مقایسه با روش آبیاری بارانی که پرهزینه‌تر نیز هست، امکان صرفه‌جویی در مصرف آب تا 70% فراهم شود. سنسورها از نوع مقاومتی اند که آسانی استخراج آب از خاک را تشخیص می‌دهند. همچنان به صورت غیر مستقیم تنشی که گیاه برای برداشت آب از خاک باید تحمل کند را اندازه‌گیری می‌کنیم. سنسورها هر ساعت را اندازه‌گیری می‌کنند و ما تمایل داریم به اینجا بیاییم تا داده‌ها را به صورت روزانه به دست آوریم. کاهش آب و خشکسالی در ایتالیا به یک چالش جدی بدل شده. رودخانه پو که بزرگترین رودخانه این کشور است، با کاهش شدید سطح آب روبرو بوده و 75% میدان‌های برفی که مانع از خشک شدن این رودخانه می‌شدند دیگر وجود ندارند. در اینجا خطر این است که این وضعیت به ویژه بر کشاورزی اثر بگذارد و آسیب اقتصادی قابل توجهی به محصولات. این خطر متاسفانه بسیار جدی است. من حتی میگویم تقریبا اجتناب ناپذیر است. ما راه حل‌های زیادی نداریم به جز مدیریت آب که امسال با کمبود آن مواجه خواهیم بود. گمان می رود که در حال حاضر نزدیک به 72% کشاورزان در منطقه مالزی ایتالیا عضو این برنامه شدند. به 185,000 هکتار از 257,000 هکتار آبی در کشتزارهای این منطقه با همین شیوه آبیاری می شوند. مصدق پارسا. مدیران پیامرسان واتساپ با رد اتهام دسترسی غیرمجاز به میکروفون گوشی‌ها میگن که این فقط یک ایراد نرم افزاریه. واتساپ میگه در گوشی‌های اندرویدی یک ایراد نرم افزاری وجود داره که کاربر شاید تصور کنه اپلیکیشن واتساپ پنهانی از میکروفون یا دوربین گوشی در حال استفاده است. کاربران اندروید و وبلاگی که موضوعات مرتبط با واتساپ رو پوشش میده از حدود 3 ماه پیش این مشکل رو گزارش میدادن. اما واتساپ وقتی واکنش نشون داد که ایلان ماسک با بازنشر توییت یک مهندس ایرانی تبار توییتر نوشت به واتساپ نمیشه اعتماد کرد. فؤاد دبیری مهندس شاغل در توییتر با انتشار اسکرین شاتی از داشبورد حریم خصوصی گوشیش نوشته بود وقتی خواب بوده واتساپ از میکروفون گوشیش استفاده کرده. واتساپ هم که متعلق به شرکت متاست با بازنشر توییت دبیری گفته از شرکت گوگل که سازنده سیستم عامل اندروید خواسته درباره این خطای نرم افزاری تحقیق و اون رو اصلاح کنه. مهدی سارمیفر روزنامه‌نگار علم و فناوری از کانادا با ماست. آقای سارمیفر، پاسخ متا رو خریدار هستید یا نه؟ بله خب یه مقداری پاسخ دو پهلو هم هستیم. یه مقداری نمیدونم کار متا یا مشکل فنی اینجاست. ارتباطمون با آقای سارمیفر یه لحظه صداتون قطع شد. بله الان داریم. بله میخوام بگم که هم متا هم گوگل هر جفتشون بزرگترین در حقیقت دستاندرکاران تبلیغات اینترنتی هستند و همیشه این به نوعی تئوری توطئه یا همچین چیزی که خب ریشه‌ای هم در واقعیت داره توی ذهن بسیار از کاربران بوده که وقتی دارن راجع به یه چیزی صحبت میکنن چند دقیقه بعد تبلیغش رو میبینن یا چیزای شبیه این، هم توی پلتفرم‌هایی که متعلق به متا هم توی گوگل و این موضوع به این قضیه خیلی دامن زده. حالا اینکه قضیه فنی واقعیتش اینه که توی همه گوشی‌ها ما ندیدیم اینو، یعنی توی گوشی‌های خود گوگل پیکسل اتفاق افتاده، روی ردمی نوت 7 پرو اتفاق افتاده و روی چند مدل سامسونگ. بنابراین این نمیشه گفت که یک رویه بوده. اینکه این موضوع مسئله فنی باشه به طور خاص در این مورد وارد هست و به هر حال قابل اعتنا است، هرچند گوگل جواب قطعی نداده و حالا به هر حال تو زمین گوگله و گوگلی که باید توضیح بده که گوشیش آیا واقعاً احساس کرده که نرم افزار واتساپ به میکروفون دسترسی داره یا یه لاگ اشتباه انداخته توی اون قسمت که مشاهده شده. بنابراین الان گوگل باید جواب بده، ولی به هر حال اون در حقیقت اون فکری که همه ما داریم که این پلتفرم های بزرگ چون مهمترین منبع درآمدشون تبلیغات هست، اینها سعی میکنن به هر نحوی سلایق ما رو، رفتارهای ما رو بشناسن، تبلیغاتی به ما نشون بدن که درآمدزایی و کلیک روی اونها
هم برای خودشون هم برای تبلیغ دهنده بیشتر باشه، این چیزیه که نمیشه ردش کرد. هرچند این پدیده، این اتفاق فکر کنم خیلی به اون مربوط نباشه، ولی خب اینو دامن میزنه. حالا این مورد خاص رو اگر کنار بذاریم، ولی بالاخره کارنامه واتساپ هم کارنامه خیلی درخشانی نیست. به یاد دارید که شرکت پگاسوس که در اسرائیل مستقر هست متهم هستش که از همین نرم افزار استفاده کرده برای جاسوسی در خیلی از کشورها. حتی جف بیزوس مدیر عامل آمازون هم یکی از قربانیان این دستکاری های این چنینی بوده. چقدر این موضوع جدید فارغ از اینکه درست یا غلط باشه به اعتبار واتساپ ضربه میزنه؟ بله، موارد دیگه هم بوده که واتساپ دچار مثلا رفتارهای عجیب غریب شده، یا حتی این مواردی که در مورد خیزش انقلابی ملت ایران اتفاق افتاده هم ما چند مورد دیدیم که از واتساپ اتفاق افتاده. این مسئله، این رقابت‌ها و این مسائل رو تلگرام هم بهش دامن میزنه، چون دوتا رقیب اصلی هستن. توجه کنید دوتا پیام رسان اصلی دنیا، یعنی فیسبوک مسنجر و واتساپ، هر جفتش مال کمپانی متا هست. این کمپانی خیلی تلاش کرد که اینها رو به هم وصل بکنه، چون اینا پلتفرم‌هایی بود که جداگانه توسعه پیدا کرده و قطعا توی همچین مسیرهای باگ‌های زیاد امنیتی پیش میاد، همونطور که گفتید چند تا مثالش رو هم زدید. بنابراین نمیشه انتظار داشت که هیچ محصولی هم خیلی خوب و پرفکت کار بکنه یا همیشه مطمئن باشه. ولی این وبلاگ فناوری که نشون دادی تقریبا از 3 ماه پیش داشته این موضوع رو میگفته و این خیلی مهمه که حالا ما واکنش جدی از واتساپ یا گوگل ندیدیم تا اینکه ایلان ماسک بیاد به عنوان یه رقیب دیگه‌شون بیاد بهشون تیکه بندازه که شما باید این کارو بکنید و بهتون نمیشه که تا بالاخره صداشون در بیاد. این برای اعتبار واتساپ و متا خیلی بده و ضربه بدیه. بهتر بود که از همون اولی که اینا مشکل رو می‌دونستن پیگیرانه‌تر مسئله رو حل بکنن، چون مسئله میکروفون خیلی مسئله مهمیه. و این همزمان شده به حرف آقای ماسک خود توییتر هم قرار کار تماس تلفنی و تصویری و امن هم در جنبه‌های اقتصادی هم داره حرفای ماسک. ممنونم از شما مهدی سارمی‌فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از کانادا. ممنون از همراهیتون با 24 امشب. برنامه رو با تصاویری زنده از آسمان غزه به پایان می‌بریم. نظر نداریم، با تصاویری از همینجا در آمریکا به برنامه رو پایان می‌بریم.